سرخط خبرها. دلخوری رئیس جمهور اوکراین از غرب. چرا به ما تانک نمی دهید؟ آنگولا به محور آمریکا در جنگ اوکراین پیوست. دفع حمله پهپادی اوکراین به کریمه. نیوزویک، ارتش روسیه در حال استقرار یگانهای جدید در کریمه است. ادعای عجیب جدید اوکراین درباره میزان تلفات سربازان روس در شبانه روز گذشته. سلام و درود خدمت همه شما همراهان گرامی، به سرویس خبری این ساعت خوش آمدید. دلخوری رئیس جمهور اوکراین از غرب، چرا به ما تانک نمی دهید؟ به رغم تداوم حمایت‌های غرب از اوکراین و تشدید فشارهای آنها علیه روسیه، ولادیمیر زلنسکی با انتشار یک پیام تلگرامی به انتقاد از مواضع غرب پرداخته و از آنها درباره تحویل ندادن تانک گله کرده است. منابع رسانه‌ای از کیف پایتخت اوکراین خبر دادند که رئیس جمهور این کشور از حامیان غربی اوکراین خواسته که به این کشور برای جنگ با روسیه تانک تحویل بدهد. به گزارش خبرگزاری تاس، ولادیمیر زلنسکی روز پنجشنبه امروز با انتشار یک پیام ویدئویی در صفحه تلگرام خود از اقدام فرانسه برای تحویل خودروهای زرهی خبر داد و همزمان دلخوری خود را از کشورهای غربی به دلیل ندادن تانک به اوکراین ابراز داشت. رئیس جمهور اوکراین گفت ما خودروهای زرهی بیشتری از جمله تانک‌های چرخدار ساخت فرانسه دریافت خواهیم کرد. این یک سیگنال واضح به همه شرکای ما ارسال می‌کند. هیچ دلیل منطقی برای توضیح اینکه چرا تانک‌های غربی هنوز به اوکراین داده نشده اند وجود ندارد. زلنسکی روز چهارشنبه دیروز با امانوئل ماکرون رئیس جمهور فرانسه گفتگوی تلفنی داشت و بعد از آن اعلام شد که پاریس تانک‌های سبک فرانسوی در اختیار اوکراین قرار می‌دهد. آنگولا به محور آمریکا در جنگ اوکراین پیوست. به اعلام رسانه‌ها، آنگولا نیز مانند مغرب به محور ناتو و آمریکا در جنگ اوکراین پیوست و اعلام کرده که قصد دارد بخشی از سلاح‌های تولید اتحاد جماهیر شوروی را برای مقابله با روسیه به اوکراین ارسال کند. آنگولا پس از مغرب دومین کشوری است که در آفریقا در محور آمریکا در جنگ اوکراین قرار می‌گیرد. مغرب پیشتر تانک‌های T-72 روسی را به اوکراین ارسال کرده بود. روزنامه نیوز 24 آفریقای جنوبی نوشت آنگولا که یکی از متحدان سنتی روسیه در آفریقا به مار می‌رفت، تصمیم گرفته است به ایالات متحده آمریکا و ناتو نزدیک شود و ارتش خود را به تسلیحات غربی تجهیز کند. دفع حمله پهپادی اوکراین به کریمه. به گزارش رسانه‌های روسی، در شب گذشته پهپادهای اوکراینی سعی کردند به کریمه حمله کنند. این حمله توسط پدافند هوایی روسیه به راحتی دفع شد. نیوزویک، ارتش روسیه در حال استقرار یگانهای جدید در کریمه است. یک نشریه آمریکایی نوشت که روسیه در حال استقرار یگانهای جدید در کریمه است، زیرا اوکراین به دنبال بازپسگیری این شبه جزیره می باشد. به نوشته هفته‌نامه نیوزویک، آندری چرنیاک از مقام‌های وزارت دفاع اوکراین گفت که روسیه در حال انتقال یگانهای نظامی جدید به شمال کریمه برای حفظ مسیر زمینی به این شبه جزیره است. چرنیا گفت با توجه به اینکه شرکای خارجی ما انواع جدیدی از تسلیحات را در اختیار ما قرار می‌دهند، مسیر زمینی به کریمه امن نیست. اوکراین مواضع روسیه را در این منطقه تحت حمله قرار خواهد داد. نیوزویک نوشت که به نظر می‌رسد این مقام ارشد اوکراینی به سامانه دفاع موشک پاتریوت اشاره می‌کند که ایالات متحده در ماه دسامبر متعهد شد به اوکراین به عنوان بخشی از بسته حمایتی 1.85 میلیارد دلاری ارائه کند. سامانه پاتریوت پیشرفته ترین موشک زمین به هوا خواهد بود که واشنگتن از زمان آغاز جنگ به اوکراین ارائه کرده است. این موشک با داشتن بردی بیش از 65 مایل می تواند پهپادها، موشک‌های کروز و موشک‌های بالستیک کوتاه‌برد را شناسایی، ردیابی و منهدم کند. وزارت دفاع انگلیس نیز به تازگی ارزیابی کرد که روسیه در حال تجمع مجدد نیروهای خود برای حمله احتمالی اوکراین به کریمه است. در این بیانیه آمده است که واحدهای روسی خندق جدیدی در نزدیکی مرز کریمه ساختند. این در حالی است که ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین قول گرفتن شبه جزیره کریمه را داده است. ادعای عجیب جدید اوکراین درباره میزان تلفات سربازان روس در شبانه روز گذشته. به نقل از گزارشی از خبرگزاری رویترز، ارتش اوکراین در جریان یک گزارش صبح امروز پنجشنبه اعلام کرد که حملات روز گذشته نیروهای ارتش روسیه در مناطق باخمود و آوودیوکا در دونسک ناموفق بوده است. در این گزارش ارتش اوکراین علاوه بر ادعای کشته شدن 800 نظامی روسیه در شبانه روز گذشته، مدعی نابودی 3 تانک و 1 بالگرد روسی نیز در این مدت شد. در گزارش عملکرد روزانه ارتش اوکراین همچنین آمده است که بر اثر حملات روز گذشته روسیه، تعداد نامشخصی از غیر نظامیان اوکراینی در شهر باخمود و 2 شهر دیگر در منطقه دونسک جان خود را از دست دادند.
ممنون که تا پایان با ما همراه بودید. جهت آگاهی از مهمترین رویدادهای ایران و جهان، کانال ما رو در زیر همین ویدیو سابسکرایب و زنگوله اونو فعال کنید. وقتتون خوش و خدا نگهدار.